چطوری؟ تو چطوری؟ دانشگاه نرفتی؟ داری از اونجا میای؟ نه. چرا؟ واسه چی نرفتی؟ من دیگه نمیتونم، ولی تو ادامه بده دیگه. اینا اومدم اینا رو پس بدم. اینا چیان؟ لباس و کفشت. اومدی بزنی تو صورتم؟ نه، نمیتونستم با خودم ببرمشون. جاییم که دارم میرم نیازی به اینا ندارم. کجا داری میری؟ جایی که ازش اومدم. جمال الان هفته دیگه امتحاناتته. من امتحانامو دادم، کارنامه‌م اومد. پاس نشدم. دیوونه نشو. واسه چی داری آینده تو خراب میکنی؟ من بازیگر دوره‌گرد نیستم که از یه شهر در بیام و توی شهر دیگه نمایش بازی کنم. سنگ کوهستانم که وقتی یه بار از جای خودش لیز بخوره دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.